Slaw, min nawn ben Priest و min mamostay زمانی کردیم و امانه رو دوکانی روزی پنجشنبه یعنی 18 جون باشه. اوکی. لسات 11 تا 11 نیو کمالی گشت گذاری عربی کوبنوی هیه ساعت دو چرک تا سه چرک کمالی سواحیلی چلاقی تپل و گرانی گردن رو داد لسات 2 تا ساعت 2 نیو کمالی چینی چشلنان و هنری نوسینی را دهنن ساعت 2 نیو تا ساعت 3 کمالی عربی یوغا را دهنت ساعت 2 نیو تا ساعت 3 سه و چرک کمالی کسی کردنی مرجعی کد بتوه ساعت 2 و 20 دقیقه تا ساعت 3 و 10 کمالی روسی چند چلاکک هبت بریتی لا وکو روسیک چشلنه روشتی جشنی روسی گرینگایتی ورزش کردن و یاری زمانی ساعت 5 و 45 تا ساعت 6 و 45 کمالی عربی سما دکت زور سپاس و خداحافظ.